سلام دوستان عزیزم، امیدوارم همیشه سلامت و شاد باشید. این نوشیدنی ساده و طبیعی به شما کمک میکنه تا مخاط و خلط را از ریه‌ها، گلو و سینوس‌هایتان پاک نمایید. ترکیبات آن شامل آب پیاز، آب لیمو، پودر زنجبیل، عسل خام، سرکه سیب و روغن پونی کوهی است. این مواد به طور طبیعی به رقیق شدن ترشحات مخاطی، کاهش التهاب، تقویت سیستم ایمنی و مبارزه با عفونت کمک می‌کنند. چسبنده و غلیظ بودن خلط و ترشحات مخاطی در مجاری تنفسی و سینوس‌ها سبب رشد میکروب‌ها شده و عفونت را ایجاد می‌کند. و وقتی که مبتلا به عفونت مجاری تنفس یا آلرژی باشید، خلط غلیظ‌تر می‌شود و در مجاری تنفسی گیر می‌کند. بنابراین تنفس مشکل شده و رسیدن اکسیژن به ریه‌ها سخت‌تر می‌شود. داروهای بدون نسخه زیادی برای رفع خلط و سرفه در داروخانه‌ها وجود دارند، اما مصرف طولانی مدت آنها سبب عفونت یا عوارض جانبی خواهد شد. عوارض جانبی مثل تهوع، استفراغ، ضعف سیستم ایمنی بدن و دیگر عوارض. خوشبختانه مواد طبیعی وجود دارند که قرنهاست برای رفع خلط و ترشحات مخاطی بدون بر جای گذاشتن عارضه جانبی استفاده می شده است. در این ویدئو ترکیبی بسیار ساده برای رقیق کردن و پاک کردن ترشحات مخاطی و خلط از ریه‌ها، گلو و سینوس‌ها را به شما آموزش می‌دهم. حتما تا انتهای ویدئو با من بمانید. برای درست کردن آن به این مواد نیاز دارید. شماره 1 آب پیاز. در ابتدا یک عدد پیاز قرمز را رنده کرده و آن را داخل پارچه تمیز فشار دهید تا آب آن جدا شود. سپس یک قاشق غذاخوری از این آب پیاز را داخل یک لیوان بزرگ بریزید. آب پیاز سرشار از ترکیبات گوگردی است که به طور طبیعی برای درمان عفونت‌های تنفسی و رفع خلط کاربرد دارد. آب پیاز تازه غنی از آنتی اکسیدان کورستین است که علاوه بر خاصیت آنتی اکسیدانی به عنوان آنتی هیستامین طبیعی نیز عمل می‌کند و با کاهش عکس‌العمل زیاد سیستم ایمنی در مواجهه با آلرژن‌ها به کاهش ترشحات مخاطی و خلط ناشی از آلرژی‌ها کمک می‌کند. این دلیلی است که پیاز هزاران سال است در طب سنتی برای تقویت تنفس استفاده می شده است. شماره 2 آب. به میزان 300 میلی لیتر یعنی حدود یک لیوان معمولی و یک چهارم آن آب اضافه کنید. ترجیحاً آب معدنی. آب علاوه بر رقیق کردن ترشحات و خلط به عنوان مخلوط کننده ترکیبات به جذب بهتر آنها کمک می کند. شماره 3 آب لیمویی تازه. نصف یک لیموی درشت را فشار دهید تا آب آن به ترکیب اضافه شود. از آب لیموی داخل بطری استفاده نکنید چون اثر آب لیموی تازه را ندارد. آب لیموی تازه سرشار از اسید سیتریک و ویتامین C است که به طور طبیعی بافت متورم را در مجاری تنفسی کوچک می کند و درد و التهاب گلو، سینوس‌ها و تارهای صوتی را برطرف می سازد. آب لیموی تازه به رفع فوری مکرر صاف کردن گلو و تخلیه آسان‌تر خلط و ترشحات مخاطی نیز کمک می کند. آب لیموی تازه رفلاکس را درمان می کند. رفلاکس یا برگشت اسید معده سبب التهاب مری و گلو می شود و این علت شایع تولید ترشحات مخاطی است و این را می دانید که بافت مخاطی مری و حفره دهان در پاسخ به مواجهه مکرر با رفلاکس و اسید معده جهت حفاظت از خود ترشحات مخاطی بیشتری تولید می کند. شماره 4 پودر زنجبیل. یک چهارم قاشق چایخوری پودر زنجبیل به محلول آب و آب پیاز اضافه نمایید. زنجبیل در حدود 5000 سال است که در طب سنتی هند و چین برای بهبود عفونت‌ها، آلرژی‌ها و ناراحتی‌های معده و گوارش استفاده می‌شده است. در معجون ما زنجبیل با تقویت خونرسانی به ریه‌ها و افزایش سطوح اکسیژن به رفع التهاب ریه‌ها کمک می‌کند که خودش سبب سرعت بخشیدن به فرایندهای طبیعی بهبود بدن خواهد شد. زنجبیل همچنین دارای ماده جینجرال است که عضلات صاف را در ریه‌ها شل می‌سازد و تنفس را راحت تر می کند و خلط و ترشحات مخاطی را از ریه‌ها پاک و دفع می کند. شماره 5 عسل خام. عسل خام یعنی عسلی که حرارت ندیده است و پاستوریزه نشده است. یک قاشق چایخوری عسل به این نوشیدنی اضافه کنید. مهم است اطمینان حاصل کنید عسلی که استفاده می کنید پاستوریزه نباشد، صاف و فیلتر نشده باشد و خام باشد.
انواع ارزانتر عسل که اغلب دارای شکر هستند، ترشحات مخاطی و خلط را بدتر می‌کنند. عسل خام به طور طبیعی دارای پروکسید هیدروژن است که باکتری‌های مضر و قارچ‌های مسبب عفونت در ریه‌ها، سینوس‌ها و حلق را می‌کشد و همچنین دارای آنزیم‌های طبیعی دیاستاز، اینورتاز و گلوکوز اکسیداز است که به رقیق شدن ترشحات مخاطی کمک کرده و چسبندگی آن را کاهش می‌دهد و از این طریق به دفع آن کمک می‌کند. شماره 6. سرکه سیب. یک قاشق غذاخوری سرکه سیب خام یعنی پاستوریزه نشده و صاف نشده به نوشیدنی اضافه نمایید. سرکه سیب حاوی اسید استیک است که سلول‌های ایمنی یا فاگوسیت‌ها را فعال می‌کند و به مبارزه بدن با عفونت‌ها کمک می‌کند. این سلول‌ها یعنی فاگوسیت‌ها، باکتری‌ها و ویروس‌هایی که به تولید ترشحات مخاطی و خلط کمک می‌کنند را تخریب و تجزیه می‌کند. یکی از علل اغلب نادیده گرفته شده زیاد شدن ترشحات مخاطی و خلط ریفلاکس خاموش است، طوری که اسید معده به حفره دهان بالا می‌آید و سبب تحریک و التهاب بافتی و ترشح مخاط و خلط می‌شود. سرکه سیب به بسته شدن دریچه کاردیا در بالای معده کمک می‌کند و نمی‌گذارد محتویات معده به درون مری و دهان برگشت کند. مصرف روزانه مقدار کمی سرکه سیب به ویژه در زمستان سبب تقویت سیستم ایمنی بدن شده و به طور طبیعی احتقان و گرفتگی در مجاری تنفسی را رفع می‌سازد. شماره 7. روغن پونه کوهی. یک قطره روغن پونه کوهی به لیوان اضافه کنید. روغن پونه کوهی یکی از قوی‌ترین مواد طبیعی ضد باکتری، ضد ویروس و ضد قارچ است که تاکنون شناخته شده است. این روغن پاک‌کننده بسیار قدرتمند خلط و ترشحات مخاطی از سینوس‌ها، حلق و ریه‌ها است. 1 تن برگ پونه کوهی برای تولید 1 کیلوگرم روغن آن مورد استفاده قرار می‌گیرد. به دلیل غلظت بالا، روغن پونه کوهی سرشار از کارواکل و تایمول است. کارواکل و تایمول ضد احتقان‌های طبیعی هستند که ترشحات مخاطی غلیظ را شل می‌کنند و مجاری تنفسی را پاک می‌سازند. روغن پونه کوهی دارای آنتی اکسیدان‌های بالقوه‌ای میباشد که در برابر آسیب اکسیداتیو ناشی از آلودگی هوا، سموم و التهاب مزمن از بافت ریه محافظت می‌کند. اثرات روغن پونه کوهی آنقدر زیاد است که بعد از استفاده از آن راحت‌تر نفس می‌کشید و این اثر ملموس و قابل توجه است. به هر حال نباید بیشتر از 1 قطره استفاده کنید چون این روغن بسیار قدرتمند است و مصرف بیشتر آن سبب تحریک معده می شود. توصیه می شود با بروز اولین علامت سرماخوردگی روزانه 1 قطره روغن پونه کوهی تا برطرف شدن علائم مصرف کنید. شماره 8. عصاره هسته گریپفروت. اضافه کردن این عصاره دل بخواه است و در صورت دسترسی به آن 4 قطره به لیوان نوشیدنیتان اضافه نمایید تا اثرات این معجون طبیعی قوی تر شود. عصاره هسته گریپفروت آنتیبیوتیکی طبیعی بدون عوارض جانبی است و پوری سینوس ها، سر درد و گرفتگی بینی را برطرف می کند و تجمع میکروبی را در دستگاه تنفسی از بین می برد. این معجون رفع خلط و ترشحات مخاطی را روزانه بعد از بیدار شدن از خواب و قبل از صبحانه میل نمایید. در سرماخوردگی بلافاصله بعد از بروز اولین علامت سرماخوردگی آن را درست کنید و بنوشید و برای بهبودی سریعتر 1 بار صبح و 1 بار عصر مصرف کنید. اگر باردار یا شیرده هستید قبل از مصرف این ترکیب حتما با پزشک خود مشورت نمایید. در پایان منتظر نظرات شما در مورد این ویدیو آموزشی هستم. خیلی ممنون از اینکه تا آخر ویدیو همراه من بودید. لطفاً برای آگاهی و اطلاع عزیزان و دوستانتان ویدیو را با آنها به اشتراک بگذارید و با لایک و کامنت از ما حمایت کنید. بدرود.